سلام عرض میکنم خدمت شما دوستان عزیز، دوستداران هنر خوشنویسی و کالیوگرافی. چیزی که قرار هست در ادامه این آموزش ها و در این پیج به شما آموزش داده بشه در از هنر کالیوگرافی. از این لحاظ ما بهش میگیم هنر کالیوگرافی، چون که دوستان کالیوگرافی در اصل همون هنر زیبا نویسی حروف و کلماته که در ادامه وقتی که ما اینو خیلی به قول معروف با تمرین آموزش دیدیم و تونستیم که مسلط بشیم به حروف و کلمات و زیبانویسی این حروف رو یاد گرفتیم، میتونیم اونا رو در قالب‌های مختلف مثل نقاشی خط هم ارائه بدیم. حالا پیشتر در ادامه من توضیحات رو خدمتتون عرض میکنم و آنچه که لازمه تا با هم پیش بریم و حرفه‌ای بشیم. در ابتدا خب چیزی که اهمیت داره وسایل و ابزار کاریه که برای هر کاری ما باید برای شروع کارمون داشته باشیم. من در اینجا کاغذ گلاسه رو دارم برای شروع، چون که ما به هر حال باید اصول اولیه و صحیح زیبانویسی حروف رو یاد بگیریم. پس بهتره که کارمون رو با قلم‌نی شروع کنیم و به حروف و نحوه نوشتن حروف الفبا واقف بشیم، به نحوه نوشتنشون. ما اینجا کاغذ گلاسه داریم که اونا رو در هر سایزی میتونید تهیه کنید. میتونید دفترهای خطداری هستن تو لوازم و تحریری که اونا رو هم تهیه کنید که خب برای شروع خیلی مناسبه و باعث میشه که شما بتونید تسلط بیشتری روی قواعد نوشتن حروف الفبا داشته باشید. قلم‌نی هستش که قلم‌نی در ابعاد مختلف باز وجود داره که پیشنهاد ما یک قلم‌نی حالا سایز کوچیک معمولی هستش که پیشتر هم بهتون انشالله یک دور هم بهتون آموزش میدم که چجوری اصلا قلم‌نیاتون رو خودتون بتراشین که اگه یه وقت آسیب دیدن بتونید خودتون درستشون کنید، مثل این که الان کوچولو اینجاش بلند شده. بعد پس یک قلم‌نی نیاز داریم. بعد از اینکه یه مقداری به حروف الفبا آشناتر شدیم و پیشتر جلو رفتیم، کار با ماژیک رو هم خدمتتون یاد میدم که ماژیک هم مدل های حالا برندهای مختلفی وجود داره، اما خب معمولا این ماژیک های دو طرفه‌ای که سر کجی دارن معمولا کاربردی ترن و خیلی مسلط تر و راحت ترن. اما فعلا در مورد خود نوشتن با قلم‌نی، بعد از قلم‌نی ما نیاز به لیغه و دوات داریم که لیغه همون الیافیه که داخل این ظرف قرار داره که این ظرف رو با اون الیاف میخرید. دوات هم که خب همین جایی که قرار مرکب توش ریخته بشه. مرکب ها هم که حالا در برندهای مختلفی وجود داره که اعتدال مرکب خوبیه، پروپیمونه، بعد رنگ خوبی داره. رنگ های مختلفی توی بازار الان مرکب موجوده که خب برای شروع کارتون جذابیت خیلی زیادی میتونه تو کارتون ایجاد کنه و به هر حال ما توی کاری که داریم انجام میدیم، کارهای هنری چون با روحیه و احساسات به قول معروف هر کدوم از ما سر و کار داره، پس رنگ ها هم میتونن خیلی توی ارائه یک کار بهتر به ما کمک کنن. اینا وسایل بسیار اولیه و کاربردی ماست. اینا رو تهیه بفرمایید تا انشالله در جلسه بعدی و ویدئوی بعدی با همراهی شما نحوه شروع کار رو انجام بدیم. ازتون ممنون میشم، سپاسگزار میشم که لطف کنید و سابسکرایب کنید و دوستانتون هم معرفی بفرمایید به پیج ما. ازتون ممنون میشیم. تا ویدئوی بعدی، دوستدار شما، خدا نگهدار.